تف معلوم میشه؟ این که چی از اوجا میفهمین دیگه. در این فصل از مسابقه که مگه پاره میشنم تا به فعلا فقط در این فصل چی مزه میکنه، چی مزه میته؟ جای گرم، هوسانه های مزدار و گرم، یگان هوسانه های همه تو پیور بگویم، خالص بگویم، وطنی بگویم که دمی خانه ها جور میکنن که باز آدم میخوره دیگه تا دیگر شام، تا وقتی که باز استراحت میکنه یگان لیاف کمپل از سر خود مندازه تا اون وقت دیگه خنک که اصلا احساس نمیکنه یا سردی احساس نمیکنه. اتو بگویم سلام به گزارش ویژه امروز ما خوش آمدیم. هفته از اون موجه کمک خدا نشان دادنه معلوم میشه. تصویر داشتی که باز من تو نشه که خدای ناخواسته باز دروغگویی شم پیش بیننده ما. هوای کابل ابری است. یک بار دیگه از دیروز به این طرف برف میباره و فعلا هم پتک پتک میباره برف. من هوایش به سرم زد که بیایم در این گزارش به یک جایی که از اینمی الفتایا هر چیز بخوایی در اینجا پیدا میشه. اونو قسمتش جاده میوان سپاهی گمنام یا سرچاک، این قسمتش پل خشتی، بیشترش جاده ناپشتون، دست چپش فروشگاه. بادار گل بخیر باشی. جایی که باز یگان آدمای شوقی هم میره در اینمی کوچه. شوقی که گفتم میفهمیده که کوچه کافروشی که از همون کوچه های مشهور و مطرح در پایتخت یا در کابل بگوییم که حتی در ولایت هم که بگوییم کوچه کافروشی رو دیدن. اینمی هوای سرد بازم برباری و من آمدم که امروز یک چکر بتم شما را دمی طرف کوچه کافروشی گفتی یا نه طرف کوچه کافروشی گفت نامدی. این حالا کوچه کافروشی که است 4 سمتش 4 رقم گپ داره. یک طرفش که طرف جاده میوان گفته است، طرف بعض کسای قرآن شریف هدیه میکنن، جای نماز میگیرن، مخصوصا کسایی که از حج میان زیادتر که باز خریداری میکنن. سمت دیگهش دوا یونانی که من یک ذره امروز یک دکان دوا یونانی فروشی هم بریم که یگان چیز بگیریم که یک ذره باشیما و قوت شیم و دیگه ای که میفهمیم وقت چی است گوشت قاق شاسته بودیم که مردم های کسایی که جستار هستن یک کمک بخریم ببریم خانه که قماندان هم فرمایش داده. به هر حال اینجا بسیار گپا زودتر سر کدام چیزی اینجا مگب بزنم. یک تعداد رفیقا اینجا منتظر هستن بیاییم که امروز شما را یک چکر بتون لذت ببریم کیف بکنیم که اینجا بسیار گپا داریم برای شما. منطقه شور بازار با تو معلوم است کلش کونه خانه است. مال میبرم من مجبور هستم برم جان مردم نجات بدم به پول به پیسه. این دوای مردم را اینی کارت صحیح. والا اینجا خانه از پغمان آمدن جلال آباد آمد. خب خدا تو به شک. اون مرد یخی افغانستان هم چلین میتونم در بین برف و 10 سالنگ ما تو خو میکنم. نشه که کدام فرمایش از طرف قماندان صاحب آمده باشه. نه من تو کار داشتم. من خودم قماندان هستم. باز گوسفند گوساله کلش ما دیگه میشه. نه نه هدفم از اینی چی میکنی؟ جای مرغا را گرم است میخوای بانم به سرت بگم. ببینی که چطور میگه. چطور میگه بچه؟ خوب میگه؟ اونو هم خوب قد داره. هر دوش بیادر است. رشاد هم خوب قد داره. دیدم جور است. شما خوب هستین؟ قربان. مانده نباشی.
قرار است انشاءالله. بسیار ببخشید منتظر ماندین. من شروع گزارش سلام بادار گفت خواهش میکنم. صحت خوب است؟ بخیر هستی؟ حاجی جان بسیار مردم این طرف پاکستان چیم اون طرف کمره. هزار دفعه یک لحظه تا ماندن باشی کال نگی قول نبود. خوب هستی؟ گفت حاجی جان گپا داره. جانم است. صحتت خوب است؟ خوب است یافی جان خان بخیر. قربان سرت. دعا کنه که جور و صحتمند باشین. حاجی جان نام داره دیگه؟ بله صاحب. حاجی جان. دمی کلا چاو کمی دختر دکاندار است که من میشناسن نماینده نایه اول است بخش سلمانایش. خودم بیشک نماینده از رفیقای ما که سلمانی دارن. بله چقدر او مهم هستن باید ما ارزش از وارد تشکر جان. بخیر باشی. نماینده از طرف نایه هستی. بله صاحب. وظیفه خودت چی است؟ وظیفه شغل خودم هم سلمانی است که من فعلا دکان دارم. تقریبا یک 18 نفر در دستم است. کار میکنن یک رزق روزی پیدا میکنن. شکر ساعت موفقیت بچه‌ها عموما که مردم که اینجا فعلا مرا تماشا دارن تلویزیون هم تماشا کنن میشناسن مرا. بسیار تشکر. اون دیگه خیر آدم مشهور و مطرح نمی سایه پل خشتی جاده میوند و کوچه کافروشی کلگی مشناسن. بله. یک چیز دیگه را بگو. جانم. اینمی قاعده و قانون به موی سر و بدیش فعلا چی است؟ که میگه که ما هم بفهمم و بیننده هم بفهمم. خب امر بالمعروف فطره است. گفتن بر ما که بار هشدار دادن که آمدن در سلمانی های ما گشتن گفتن که استایل نداری سفید نکنیم میگه اگر این قسمت ها یعنی سفید نشه نه کم بیادر اصلاح شه که سیاه معلوم شه به خاطر از اینکه میگه در شریعت در اسلام و قانون جور نیست دیگه ما با حکم ما تثبیت میکنیم. باز موی سر چطور؟ موی سر خوب است دیگه موی سر میکنیم باز وقت. خب یک قاعده قانون و حتما به او هم بله صاحب. قربان شدم مزیدار. زنده باشی. چیزی به گفتن است. قربان سر چم. چای نمیخوری که یک پاچه میدم. با عزت باشی. ماندن باشی و بدر. یعنی هر جایی که تو را میبینم اینمی مارده یادم همه. حالا ما کسی به مال دیگه مارگیری. توفیق. توفیق جان مارگیری مشهور. بخیر است. کلی خوب است انشالله. بخیر است. برو با عزت. توفیق جان مشهور از پنجشیر داره. مشهور با مارگیر. چی کردی حال چی میکنی که می حساب کتاب حالا تا که نمی زندگی هست نمی سر کارت کت مار است کت دیگه علاقه همی کاره یگان کاره دیگه را بگی. حافظ جان خب گپ زدی خانه یک خانه مردم که من میگیرم بار ثواب پیسه هم از کس نمیگیرم. خب اینی کم طفل است اشتک است شاسر است میترسه. منطقه شور بازار با تو معلوم است کلش کونه خانه است. مال میبره من مجبور هستم برم جان مردم نجات بدم به پول به پیسه. این دوای مردم اینی کارت صحیح. مگم تو ما را بکشی و که تو ولد درای روان مرز نگرفتی. ما دیگه نمیم نزدیک تو اوجا که با مار پیش تو باشه. نه و خدا میگه یک نصابت انتی که نگاه کردیم در خانه که یک دو مار کپچاز بود در تلویزیون اگه زنده بود. برو یک روز گزارش پخش مستقیم پیشت میایم. ما در خدمت هستم. سر کارش کتینی مار است. اون چریش هم که میبینین کلش دیگه یک تا زهر داره اونو ما زهر است نه همون زهر است. زهر مار از مرد پنجشیر مار زده بود به خود خوب آدم تمیزات میکشت شد. مگم من چی کردی باز؟ آوردمش میگم مرج سختی تمام عکسشون برای دو گزارش نشان دادم. خودش گرفتی آوردی؟ در بین بشکا آوردیم. ما تو یک روز باز در خانه قسم میکنم. اون مرد یخی افغانستان هم چلین میتونم در بین بر بگو در سالنگ ما تو خو میکنیم. بیخی از اینجا از اینجا از غورک است. این برفای نو که میبره این برفا برف ما در سالنگ میبریم قدمه در بین برف خو کنه. صحیح. 40 دقیقه 50 دقیقه 60 دقیقه هر دقیقه که میگه یک ساعت گرفتی بین برف یاد نرکید صحیح تر اون مرد یخی افغانستان خدا میگیری در بین جوی میدره یا ما در بین برف برم در بین بحرا برم که بوزی کنم ببینیم چه رقم مرد یخی است. برو قربانه که از طرف ما است. اومدم چلنجا کار ندارم که باز ما یک رقم ما در خدمت هر وقت دیگه میگفت نمیشه 100 دقیقه که میگم در بین برف خو میکنم. برو بخیر باشی. برو قربان سرت شه. بخیر باشی. مایران میمونم که از این شروع کوچه بیخی یک رقم شده که زودتر چی رو با تاثیر بکشم. گفتم در اول گزارش که اینجا هر چیز پیدا میشه خوردنی پوشیدنی تا اونجا چیزی هست که من زیاد خوش دارم اونجا یک موجه اگه شد یک لقمه هم کنم که جای صبح هم نخوردیم. مانده نباشی بیادر. سلام برسه قراریست انشالله جور هستین بخیر هستی. السلام علیکم. سلام برسه قراریست انشالله بخیر هستین.
کلگی خوب است انشالله. طرفایتان قراری است؟ شما خوب هستی؟ بخیر باشی. اونموجه در موتر ششته بودم که دیدم که یک رقم پخته کده میری یعنی میشه دست نمیرسه. اول اونم تو باز نفرش هم میاد خوردن مالا میاد نه. انشالله کل میماناس میاید کوچه کافروشی نام داره. جگر است، چپلی کباب است، مغز کله است، چاینکی است، قابلی است، سیخ کباب است. دیگه 20 رقم غذا داریم ما. تنها اینمی یک دکان شما یا اینمی هتل بگویم دکان نه هتل یا رستوران. 20 رقم غذاست نان. بله ایجا خیادم دیگه از در پام که در جیبش باشد سیر میشه شکمش. ما میگم که پیسه هم کشش نباشه بیا ما برش نام میتم. همین نام تا نگفتی. نام ما ربانی از ننگرهار هستم. به شک بخدا. از جای ننگرهار است. از اونجا خود شهرش هستیم از خود ولایتش هستیم. به شک دست من میگم به شک. واه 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 واه. مسافر هستی؟ والا اینجا هم خانه از در پغمان آمد در جلال آباد آمد. خب خدا تو. به شک خیلی دو جای خانه است. در این تقریبا 3 جای دیگه. اینجا هم در سنگ تراشی خانه است. در پغمان شریف هم خانه در ننگرهار آمد. به شک پغمان شریف سخی سکو خودت از جلال آباد پغمان شریف میگی انت که احساس باشه نه انت حس وطن دوستی مرد دوستی باشه. همونجا خود کلان شدیم در پغمان دیگه ما خود. به شک اینجا چند سال است؟ اینجا تقریبا همین 13 سال روان است. 13 سال روان. یعنی می کارت فقط چبلی کباب پخته کو جگر پخته. جگر است، چبلی کباب، مغز همین 3 چیز خودم پیش میبرم. و دیگه چیزای دیگه نفرای دیگه است مازاد. سعی کو که همین کسی که هتل از روز دگانه چقدر خوب از جلال آباد نفر آورده که بیادر سم صحیح یعنی چبلی کباب خو میفهمین دیگه که طرف چقدر خوبش پخته میکنن. از اونجا تو آورده که مشتری ها میجه بیاد دیگه. همین کباب هم که ننگرهاری است. به شک مرا بازینی خوشم میاد. نام از این میفهمی چی است؟ نام از این است جگر کباب است. جگر جان بگو. بخیر باشی. اولی دیگه چیز نه. این نون آورده که من یک لقمه کنم من میرم دیگه. اگر من بشینم که من یک خوراک جور کنی بازی جای 1 ساعت اولو بیننده ما منتظر از باز گزارش میکنم. فقط اینمی کرای جور شوه. اینمی کرای ان شاء الله که خطوام است. دمی اقمام است. به شک والا. این دیگه فقط یک 30 ثانیه را در میگیره. ان شاء الله دمی 30 ثانیه دیگه تیار میشه. بیار نه والا نان بیار که من بیار یک پارچه نان شاه سر. جا صبح در سر ما که میرسه نان خوش خلاص میشه. بوجه یگان چیزای دیگه هم از کامرا رو یگان تفت میگیره خیره بان که ما تو مقبولیش دموز. بسیار زیاد تشکر قربان سرت. بسم الله الرحمن الرحیم. دیگه بادار یعنی من کامرا بس از دیگه. شما میخورین؟ بخورین برتون بخرم؟ آه؟ شده بخیر؟ ها بخیر شده ها. از اموجه لغمه کنیم یا از؟ دمی خواب براتون صحیح. دمی خواب بنداز. ای کی لواب یک تکه گپ میزنه او بچه. شکت است. ای از ماست؟ او یک قدر زیاد انداخته بودی. بگیرین. بیاین که ما شما یک جای بخوریم. بیا. بگی نانا. بیا. نه خواهد خود تو سعی میکنی باز من کجا دلم آرام میگیره که من لغمه کنم اینجا نه خب مرا دلم آرام نمیگیره. اما تو اصلی بچه. تو داخل نمینو خونه همیشه از ما کلش اینم تو اینمی رقم بوده. کدام مغنان صحیح خورده ما. بسم الله الرحمن الرحیم. پیش بیا که چی یک جگر است. بسم الله. هیچ نمیاد نان. چرا نمیاد؟ ها؟ یخم زدن. چرا کم لقمه را هیچ گرفته نمیتونی؟ حالا دیگه کار خود صحیح حالا این لقمه را هم گرفته. میره کم نمیشم. میره میمانیم با دست از تو که آمدیم که هم صحیح شکم از زیر میکنیم. صحیح؟ بابا میره دیگه از مرا بگیم میره بان که من گزارش خلاص کردم با ساعت می. دیگه برای جمع میکنم صحیح؟ خب ایده دیگه کس میخوره؟ نه باز دیگه سر دیگه برای جمع میکنم. انجینیر صاحب که تو میخوری که برای تو روانش کنی. خب
یه نقبول داری اینجوری نره بتیا. خب بسیار زیاد تشکر. اونجا هم نفر است، ما پس میایم باز حساب کتاب خلاص میکنیم که منتظرم هستن. صحیح است؟ نباشید سلامت باشید. خوراکش چنده؟ خوراک 60 روپیه 80 روپیه یعنی مردم کابل واسش برسه. پرسان کردم که علاقه پیسه داریم نداریم اینجا کاکگی کردم. بخیر باشید سلامت باشید. بخیر باشید. بامان خدا. بازم سلام مادر. خوب هستین؟ نوش جان بخیر بخیر. چی حال دارین؟ شما بخیر. لالا جان راگه که علاقه که بیادر ما بر از جلو کرده. بیشتر در بغل گرفتم. اونجا دیدیم یک چکر گو طرف میرفتیم. بله با عزت باشی. اون بچه کایم شما را دید گفت حفیظ جان یک دفعه میبینیم امروز عکس میگیریم. دوستدارتان هستن. قربان سرتان. و ما شخصا به خاطر خود مادر جانم امروز خودت مصاحبه میکنم که اونا همیشه که شما را میبینن. از من یک برادرم مسافر است میگه چشمای حفیظ جان مثل بچه مورسته. که رفتی دوستایش از طرف ما بگو یک بچه تا مست. با عزت باشین. من هم از طریق کامره شما به مادر جانم پیام میدم. من حفیظ جان دیدم از نزدیک و مادر جان دوست دارم قلبا ان شاء الله. امروز کل مادرها خداوند عمر طولانی نصیبت کنه ان شاء الله. مادر پدر گل سر سبد است. فقط آبیاری کنی نمانی که شاخشه و برگ یا کوچکترین رنگ خودم تغییر نده که فقط تر تازه باشه. بدون شک. خوشنودی پروردگار در خوشنودی مادر و پدر است. باز خصوصا مادر. وقت نمیگیرم مصروف هستین. بسیار چیزا پیدا میشه. نشه که کدام فرمایش از طرف قماندان صاحب آمده. نه من تو کار داشتم. من خودم قماندان هستم. مقصد مزمن نیستم. بخیر من این اقرار میکنم. شوخی کردم. بخیر باشین. با مان خدا. بسیار زیاد تشکر. بیاییم که ما شما بریم که اینجا سلام علیکم. سلام علیکم. ماندار باشی بیا تو که اینجا چی برفا شده از سر بامبا. کاملا روشن است. وضعیت ما بسیار خراب است. امروز که کراچی ما رو می‌گرفت. دیگه ما نداریم که همیشه روزی خود بخوریم. بخی وضعیت ما خراب است. اونو بچه‌ها که مثلا دیگه بخی است که دیگه در سفر قرار داریم. چند نفر تعداد فامیل است؟ در ولاد خانه می یک 12 نفر هستیم. دیگه وضعیت ما به اندازه خراب است. یقین به خدا داره که دیگه دل نمیشه که تو واسه خیر است. دلت خالی میشه. ما هر چی از شما بیان میکنیم. خیر باشه. خیر باشه. هستی یا میری خانه؟ همینجا است. خب اون موتر سفید کجاست؟ از دیدی موتر سفید سر کوچه؟ اونجا پیش موتر باش ما پس میبینیم. صحیح است؟ خیر ببینیم. ببینیم چی قدم میزنه. زنده باشی. خیر ببینید. تشکر. کدام مسئولیت خو فعلا نیست. والا هم یک کراچی داشتیم یادش ما گرفت. یا میگه که نرمندی آرام و سوت دوست. ما گفتم دیال دیگه کاری ما نمیمونه دو راه شو. خب بیا خیر باشه. خیر باشه. خوشحال شدم دیدم پروردگار بیناست همه چیز حل میشه. تشویش مشویش نکنید. ما اونجا میبینیم چی قدم میزنه. خیر ببینید. زنده باش. قربان سرت. باشه اونجا بخیر باش. بیا بیادر ماندار باش. ماندار باشه. قربان سرت. بخیر باش. سر خوب است. قرارش ان شاء الله. قربان سرت. با عزت خدا کمت نکنه. کار خدمت است برای ما. با عزت باشه. بسیار زیاد تشکر. خیر ببینی بادار کامیرا را صاف میکنی. سلام علیکم. سلام علیکم. قراریست ان شاء الله ماندار باشی. حالا دگاه بیل و راج بیل گرفته بیادر تو برز گرفتی. مگان هوا ما را پیش میکنم. جور خست ان شاء الله. قربان. صحتمند هستی. برز خون همیشه نیکی برفارت. نیکه برز خود همیشه خب بعد میام یوارت پیش دکانم به مردم بینماز نشه. به خاطر خیر ببین. حالا یک چیز دیگه ای که دکان داری، کاروبار داری یا تو فقط خدمت کردم. اینمی دکانا که هست می بیچاره چیزی گلوسون شو که تو میکنم. خب 5 روپیه 10 روپیه میکنه که به خاطر این پاکی و صفایی این کوچه هستی دیگه. 5 صفحه کم یه مگه 5 صفحه. بیشک است. این گپ کاس مام تو را بیچ نمیمان. تشکر. تو که خدمت میکنی دکاندارا که خدمت تو را میکنم مام میکنم. نجیب دست نداره. کسی که کار خوب کنه او را کلگی دوست داره. تشکر افیدون. خیلی سلامت. اما خجالت نگیر. به خاطر این کارا میکنم پیشوری کامرا که باز دگام که دید دگام باید بکنه کسایی که خدمت کرد حداقل پیسه یک چای شکو. اول خوب کمک میکنم. حداقل پیسه یک چای شکو بده. صحیح است. تشکر زنده باشید. باش که دستای ما یک زده. باش که مون نباشه بتون. تشکر. قربان سر. پیسه یک چای صبح. دمرات خوبی. با عزت باشی. بسیار زیاد تشکر. خدا نگهدار آباد. خیر باشید. بسیار زیاد تشکر. دیگه صاحبش نه. ها؟
پرتو بیا برفیشه بیا حالا خدا یک کاغذ هم میموندی فرمایش میدادی که من میفهمیدم که در هیچ این خیلی برفید پس از خودت سالن ندیگ نشه نه تا هنوز نه قراریست میای مالا صبر کرده این رقم نمیشه این رقم نمیشه اونجا باشی جایی نری مانده نباشی ماما آلی سر ما میرسه باز جمع کردن شروع میشه دیگه وقتش خلاص شده یعنی تایری و وقتش بود سودا کردیم خلاص شده بیخی نه مونده که یخی مرغ وطنی است اینمی یک 10 سال است که پخته میکنیم 10 سال اینمی هستیم نوکرک دینمی بازار هستی بازار نام چی است نام فرید است فرید جان کاکا فرید گل بله یک آقا صاحب سید فرید هم است می یادش بخیر یک چیز دیگه بله چند بجه شب آمدی کل تو بالا خلا ما والا اینمیگه 5 بجه میرسه می ملازم نمیکنه نماز که میخوانی دیگه اینمیگه همیشه رسیدگی است نماز که میخوانی دیگه میای این حالا دیگه میری جیبکای تام پر بیا خوبه شکر است در یخنی چی منداختی حالا هیچ چیز نمانده شلغم است زردک است اشنور رقم است دیگه سیر داره بیادر نمید یخنی خورا بای پاراز نه بسیار نامی نخیسته خب یک ذره امروز بارانی بود یک کمک سودا سست بود هوا سرد بود زود بفقه کس نامدم خب بیا خیر بازم شکر 2000 شد یک 500 میشه 500 مردم میگه زیاد میگه خب امروز هوا سرد بود 40 رپا میگفتی گلا نه والا خب چند از در با 20 در والا در شوخی کردم 2000 نمیشه از این چیزها ملت 500 600 شود یک باز مرغ وطنی است مرغ وطنی مرغ وطنی باز مزه دیگه رقم بیخی بالاست اینجا بایپار دارم می 10 سال مو آدم میکشم قربان سر در کارت برکت زنده باشی هر روز خدا کنه که تو بیایی سودا کنیم پیسا را گرفته بری طرف خانه که ما تو بیایم از پیشت بگیریم ببین نام خوشحال شوم ما تو خوش کلگی میگم جور باشه از ما کدی باشه به شک تاسم میگم جمع کنم ببرم کرده تو یک موتر داریم این وسایل که انتقال داده میتونم سلامت به خدا خیر بینی تشکر بخیر باشی بسیار زیاد تشکر قربان سر بخیر باشی ایران ماندیم که اون طرف برم اینی طرف برم بازار خیلی طرف زیاد تو حیوان نباشی خواندن نباشی بده خرابی بخیر هستی باید ما سعی کنیم که دکان لوحو نداره این دکان چی میگن چی داری اینا خودت بگو دکان دانه فروشی است و تل فروشی و چیزاست دانه فروشی و تل فروشی و این چیزا این چیزا دیگه چی هست چیزای تل دانه هر رقم داره مسئله کار و شوقی ها خوصن است شوقی ها طرف گوشت قاقی طرف هست خوب شد گفتی که این حال نزدیک دیر شده بودم یادم رفته بود که من یک فرمایش هم دادن نگذره بخرم انشالله آمدیم سر دانه حالا دانه یک طرف امی روغن و تیلا یا کلش از سمت مشرقی میایه یا که اینجا جور میشه چرا تلال زیادتر از طرف پاکستان میه تلای شرشم و چیزا از پاکستان میه زیتون از وطن نخوریم زیتون از وطن خودم از جلال‌آباد است جلال‌آباد است و زیتون از جلال‌آباد و روغن کنجد یا سمت شمال میه زغریا شرشم و مم از غزنی میه خدا کمت نکنه شکر که از وطن هم داره تشکر حالا اینی مسئله تیلی گپا را گفتی یعنی مویای ما یک ذره میرفت یک ذره چیز آوردیم از جلال آباد اون رو چپ کرده میریم خوب کرده نه نمی تیلا بسیار فایده میکنه فایده میکنه تیل شرشم خودت میگم ذره چپ میکنه چرت میکنه همین رو چرت نکنیم نگاه رو چرت بخیر باشی بخیر حالا باز روز برفی و هوای برفی این شوقا میان دیگه اگه دانه خلاص شده باشه میای یا این دکان شما هیچ وقت بسته نیست من کدام وقت بسته ندیده میشه این دکان وقتی که در دوران بابه میاد این دکان نماز دیدم در ماجت پلخیشتی خوانده نمیشه دکان قلف نمیشه قلف نمیشه دا چاره کنه بود سابق 4 امیلیه بود دسته عالم سلام اگه پدرم در سویدن از بشنوه سلام برش میرسم پدر جان سویدن نامش بگو سلام بده برش احمد چا بوستانی در اینجا بوستانی در اونجا یادگاری این دکان ها کلش هست این پدر کلان مانده پدر کلان 3-4 دکان از ما یکیست اینجا
کل یک یک فامیل است. گپ ما به این معنا که از پدر کلان با فامیلشان مونده دیگه که یک نفر از کاروبار میکنه. جانا بخیر باشید. باز دانا خوب است که فریمانی سونه یگان چیزا از این غلجات یا که از جمع میشه دیگه باز مکس میشه برای جانا برای کانری بابو پرنده بابو. تشکر. خوشحال شدم که دیدم. همچنین. سرفراز باشید. بسیار زیاد تشکر. بخیر باشید. خدا کمت نکنه. مانده نباشید. ترویس انشالله. بخیر. ترویس انشالله. کنو خونه خوردی؟ نه اینجا گرم آمد. خوبه. یگان داره گوشت موشت قاق میگه پخته کنه نه شما یگان دیگه که یگان آدم آمد همین بویش که در دماغ آدم زد یگان داره بخره فایده میگوشت. نه امر تو بیادر مشکل نداره. فقط همین صدا که فلانه رو میایم ان شاء الله بر گوشت قاق هر شی که بخوای هست اینجا شهر کونه است. مردمش کلش خرابات. تو هر چی دلت بود فقط که میامدی یا بیادر یا خودت با عزت بجرام کن بیادر برای ما بینی شای لاندی پلاو پخته کنه چاش رسید دیگه فقط اول میدیم. بسیار زیاد تشکر. کلش دکاناست خدا قربان سرت. خوشحال شدیم. چای میخوردی بله. اونو زیاد کنه خورده. یه رقم چارزانو کردم منزل سه. چای تیاره بیادر. السلام. او گفت از قول قدیمی ها که میگه دل تنگ نباشه جای تنگ نیست. میگفتم یک رقم چسبیده بودم کالا بیادر. قربان سر کلتان. ما در همین کوچه کافروشی هستم. غلط خو نگفتم؟ این واقعیت است. بشک. در همین کوچه از بغل یا پهلوی مسجد پولخشتی هم که داخل میایی یک راگه که دیگه هم داره که جیگر و کلا و پاچه و چبلی کباب و چی اینجا 4 دانه دکان است که در هر کدام از این دکان ما چون بعد چند سیر بگویم که گوشت قاق است. حالا خب میفهمین که وقت گوشت قاق است. اونمو صندلی است، اونمو قصه است، اونمو برف است، باران است، هوای سرد است. یادم اون وقتا بخیر. حالا این حال باز مرا بگوین سن سالت چقدر است؟ برای سن سال ما خورد از خوش شنیدیم که حالا من برای شما میگم. از کلانا شنیدیم. گپ دمی است که اینمی محبت و صمیمیت او وقت زیاد میساختن این گوشت قاق بهانه میشه که مثلا خب میخواستن کل دوره هم باید گلگی دوره هم باشه. دیدیم که 4 دکان از گفتم باید از همین 4 دکان همی کل صاحبایش بیا که قصه کنیم با تو نشه که من یک طرف برم مخ کلگی رو با یک چشم میبینم و اینجا همه اتحاد است که یک سلام دادیم 4 از 4 نفر هم زیادتر کلگی همینجا جمع شد. فقط از اون موسو یک 5 ثانیه یک معرفی شیم که هر کس نام خدا بگوید که چی میکنه و چند سال است. اون از اون موسر. سلام علیکم حفیظ جان، خوب هستین؟ ساعتان خوب است. نام احمد علی دتایی، باشنده شهر کابل می باشم. دکانم در کوچه کافروشی است. چی دکان؟ همین بنیگری دیگه گال ارزان تیل شرشن دیگه پاس گوشت و قاق. به نام خدا رستم هستم. از خود کابل هستم. یک دکاندار کوچه کافروشی که گوشت قاق، روغن باب، دانه باب میسا داریم. کلگی دیگه اینجا پخته کابلی است. بله. ما محسن سرخی زاده هستیم، برادر بزرگ رستم جان. از همین شهر نایه اول شهر کابل هستیم. حفیظ جان دکان ما از قبیل گوشت و قاق و دانه باب و روغن باب است. و همشهری ما دیگه ببینیم خدا چی میگه. یک گپ دارم سر گوشت قاق. حالا باش که گپاش شو باز میگم. خب یادم اومد. گپ چی بود؟ گپ چی بود؟ خب باز یادم بود. نه همون وقت باز. اسم بسم الله ربانی زاده، یکی از دکانداران کوچه کافروشی بغل مسجد پولخشتی. یک قصرال گپ میزنه کوش از برکت گوشت قاق از معلوم میشه. برکت دعای شماست. قربان همیشه متسرال باشی. جان مرزا هستم از کوچه کافروشی. دکاندار همین دکاندارای بینگری از سابقه تقریبا 50 سال 60 سال میشه که در این منطقه قدامت از این زیاد است. خب ما 40-50 سال که ما هستیم، پیش از او پدرها و پدرکلان‌ها یا ما بوده هم اینجا دیگه. 40-50 سال تو گفت که فکر 4-5 دقیقه میشه. این دیگه گفتی که 40-50 ساله که چه کسایی بودن در این کوچه؟ امو وقت هم گوشت قاق در اینجا بود نبود؟ این حال بشنم. نه سابقه هستم.
گوشت قاق تقریبا از 40 سال یا 45 سال پیش هم همینجا دمی کوچه بود، رواش خشک بود دیگه، چیزا بود خالی بود، چیزا نیست دیگه. رواج خشک بانجان سیاه، بانجان رومی و اینا بود که رواج کمک رواج بود. وقت سابق تازه نمی آمد، هم خشک بود، بازی می آمد روز سودا میشد دیگه. گوشت قاق دیگه اولین تاریخش دمی کوچه است. دمی کوچه. یعنی بالا حال از گگان جای دگان پیدا از همینجا مردم گوشت قاق شناخت از امی کوچه؟ تو میگین؟ گوشت قاق از همینجا خاص سابق هست بگم تازه در کابل که از این کوچه کافروشی شروع شده. از اینجا شروع شد که اینا گوشت قاق کنی، باز پخته کنی، چی رقم پخته کنی و مزه میده. این از اینجا شروع شد. در رافا میشد. خب مگم در کابل همین رواج از اینجا شد. کابل در کابل رواج خرید فروشش از این منطقه شروع شد. رواج خرید فروشش. بله. صحیح. باز در کابل از اینجا دیگه مردم بلدم شد. بلدم شد. حالا آمدیم جان. شیر خوبی باز قربان دوستای قربان میگم شیر دیگه هر چی که میگه بگو. تشکر و بدر چی بگویم. استاد چقدرم گلاس چی؟ خب خیر بخیر دستش بنده دستش بنده به خودت بخوای یا به تلالای نه بگو ها تیار هستم بگو نه نه جان چیزا را میرا کشانت بزرگ یک یا بدانه دیگه خاگوریم یا بدانه تینت برات تامد حالا خب حالا میگم از کارخانه است قربان سرت میگم غریب که خبر نمیشه که خبر شد باز چند چیز در چند جای یک جایی حالا ما عکس شیر میارن روز خیرات برفی است دفتر بر اومدی یا گاش گم میشه یا دو جای بیادر میمان میشه حالا ایسو گوشتای قاقی سعی میکنیم چشمای ما خیره میشه ایسو بیادر شیر آوردن دیگه نه خب سعی کنیم خب خلاص است که شفیع جان خیر عزت باشید قربان محبت شما حالا اینمی نفر اینجا نباشه ما کتم ما چی کنیم خب مجبور میریم پس دفتر شما ارزش خدا بفهمین که بسیار برای ما با ارزش هستین همینطور حالا آمدیم سر از که یعنی گوشت قاق این حالی بسیار گپا داره که اینمی خود گوشت قاق چی رقم قاق میشه بوز گوسفند گاو گوساله از همی کلش قاق میشه چی رقم میکنن سابق در کجا میماندن یگان تا میگه بسیار کونه است که اینمی اصل گپ اینجا بفهمان کلاگیده که ما بفهمیم کونه از هیچ اصلا خوردام نمیشه مثل بسیار تیز میشه و این گوشتا که ما این در این منطقه تازه میشه از این سال و دیگه سال حتی نمیمانه که بازی دولی همینطور که کشته میشه باز بعد از او پوست میشه اون لاندی میشه بازی همینطور توته و پرچه میشه قاشقاش میشه نمک میشه بازی در یک جای شمال روی که سرد باشه بازی صاف که بازی نمک میشه باز از او بازی حدوداً یک ماه زیادتر بازی خشک میشه در زمستان باز خشک نمیشه کدام وقت سال خوب است در کدام ماه زیادتر مثلا ماه اقرب آره دیگه ده اقرب شروع میشه تا قوس می اقرب دیگه هوا سرد میشه بشک باز در ماه اقرب شروع میکنیم خشک کردن گوشت تا قوس بعد از قوس دیگه باز خشک میشه یک بندی ویا میشه دم یک ماه دیگه میشه آدم 20 روز یک ماه هوای صاف و هوای شمال امی هر رقم گوشت که باشه دیگه باز گوسفند گوساله کلش میشه گوشت حلال دیگه نه هدفم از اینی اینا که سعی که گپا دیگه اسو میبرن نه امی یگان ز خب نه حالا من اینا که سعی کنی هر بغل یک گپ میزنید حالا ما خو نگم چیزی ما چیز فعلا سر چیز حلال گپ میزنیم نه اینا خو سعی که مرا بردین دیگه طرف با در گوشتا که گوشت گوسفند مزه خاص خدا داره در قاقی دیگه هم خوب است گوشتای گاو خوب است اصلا شخ مزه نمیمونه شخ میده خب صحیح یک چیز دیگه خوردم نسبتاً باز خوبه قربان سرت یعنی گاو خوب است نه گوسفند زیادتر گوسفند قاق میکنن باز که مریض می باشه باز برشان جور می که به حساب شکر و فشار یا باز چربی نداره صحیح باز گو که باز میخوره باز علایده است گوسفند باز یافتر مزهش کس گوسفند است همون که میگه نان گندم گوشت و گوسفند هیچ وقت دل نمیزنه تو اینا نیست اینا میگه پس باش که از این طرف یک چیز پرسان کنم آلی لاندی تو پوست دار است دیگه نه که لاندی میکنن اگه به پوست باشه چی به پوست هم داریم حفیظ جان هم پوستدار میباشه هم به پوست بعضی دوستای ما مثال پوستدار خوش داره لاندی میبرن بعضی کسا میگه ساده باشه باید بدون پوست است میبرن
مشکل نیست. این حال یک چیز دیگر از این بیادر پرسان میکنم از رستم جان. رستم جان بیادر، حالا یک چیز دیگر رو بگو. این می گوشت قاق هم میگن که برای معده‌ای که ضعیف باشه بیادر هضم کردن نمیتونه، یا مثلا دکتر صاحبا میگن که کم بخورین، که یگان چیزی که ما شنیدیم، نه شاید شما هم شنیده باشین. این حال بگو که مسابقه ما گپ میگفتن که نخورین که گوشت قاق مریضتان میکنه، یا این گپا نبود؟ چی رقم؟ این گپ قدامت گوشت قاق از 300 400 سال جدا که بابا و کلانی ما میخورد. حتی ما مشتری دکتر داریم که ما گوشت میبره گوشت قاق. این گپی که بکنن دروغ است که بسیار نغزار جدید میگه یک مطلب است میگه چیز دل نمیزنه که نان گندم گوشت گوسفند. دیگه بگیم مشکل نیست. هیچ گپی نیست. حالا ما خیلی میشیمون آمد. هیچ ندیدیم. حالا یک چیز دیگه که کیلوی چند شده، حالا خب کل گپ سر از این میز وقت نباشه خب حالا کجا سلام علیکم میگیرن، خب ناموس نه که حساب مریضی رو گفتی اینو 24 ساعت دائم نمیخوره کسی گل خاص خورده نمیشه در یک وقت دو وقت میمان که آمد یا یک وقت میخوری دیگه باز مریض در یک وقت آدم اگر رقم باشه مریض نه 3 وقت نه 2 وقت اونم در یک ماه. کیلوی چند شده اینمی؟ حالا فعلا خیلی کلش از گوسفند است که در اینجا است. کلش گوسفند است جناب. چند است کیلوی؟ کیلو دیگه 730 روپیه باز برای شما 2700 است. خب برای ما دوستا این رو خوب است که یک زیر په مراعات ما را کردی. دقیقه خوری داره؟ ها؟ من میگم کلش 100 پیسه بخیر باشی. باز دنبه چه تو دنبه ماست؟ داره باز که چرب میخوره این تو چرب هم چربی داره روغن دار. باز که بی روغن میخوره باز این هیچ کس تک بیادر بی روغن است. بی روغن است. کسایی که با سرخی خور است آن سرخی خوش داره. بیادر شروعی میخوره و قابلی چرب میخوره. بخیر باشه. خدا کمتان نکنه. قصای ما شد خلاص. دیجی می 4 دکان است پیشتر هم گفتم دیگه نیست. نه 3 دکان. 3 دکان جناب. نه قربانتان. بسیار زیاد تشکر. خوشحال باشین. این یک عالم گپ اینمی مردم دوست داشتنی هر روزی که شاره کنی کابل گوشت قاق اینجا با جور میکنه یک لانه حتما خبر میگیریم. بخیر و سلامت. البته که دفترن جور نمیشه. دلت جمع ان شاء الله. بسیار زیاد تشکر. تشکر از شما مفیز جان. دیگه هوای سرد اومد. وظیفه ما سوالا اینا تو ما نبیم خیلی کی بیا. تشکر هستم جان استاد. والله ما تشکر. با ما خدا از کل تشکر. بخیر راستی ما گفته بودن گوشت قاق بیار. خب تو برو باشه یک زنگ بزنم سعی کنم پیسه هست. قماندان خب ما خواستگر هستیم. ما هم همینطور. بخیر. یک دقیقه مرا وقت بده که من هفتم دمی این حال ماندن باشه. این حالا بگو تو همیان گفت تکرار چی داری تو که زمین دور نفر کش میکنی. سلام علیکم. ماندن بخیر جان جان. ماندن باشیم ماما. قرار نیست ان شاء الله. شما جور هستین بخیر هستین کلاگی جور است. ماندن باشیم جان خان. صحت شما خیر هستین. قرار نیست ان شاء الله. کلاگی جور است. سلام علیکم. خوشگوارت دیدیم. سلام علیکم. خوب است جان جور است. بخیر است. بس چیز نپوشیدی چی میگی؟ زمستان است چه میگی؟ چیز نپوشیدی زمستان است. خوبه دیگه زمستان است خدا گرم نگاه کنه. مگم نام خدا خوبه کلیسی. توکل به خدا داد خدا. همیشه متوکلی باش. جیگرت صدقه. عزت باشی. یا دیگه پاکشالت گرفته که یک چای چیزی جور کنیم برات لالا جان. باش که حالت زودتر کدام شب بخوریم. مقصد جواب است جان. 4 سال پیش دیده بودیم ما. 3 سال پیش بود. 3 سال پیش. بله. چقدر زود دیر شد. حالا میگذره دیگه عمر است زندگی است دیگه. تاره جیتوری است دیر میشه. میره گیت نمیفهمی. قربانم. این از او وقت تا بالا چقدر زود دیر شد. ما هم دیر وقت بعد آمدیم استانگان. چی میکنی؟ جای مرغا راه شد. چی میکنی میگم مرغا راه. اول نکو بان آرام باشه. اینجا راسته مرغ است دیگه. ولی مرغا این من نفهمیدم که این جنگی است کلنگی. همین چند رقم مرغ از گمش که اول ایده که من بفهمم. مرغای وطنی هم است کلنگی هم است برای نگاه داشت. مرغای وطنی است با کشتن. مردم حلال میکنه. خب ولی اینا چه رقمی است اینا؟ یا وطنی است. خراس هم میگن نه؟ یا خراس است بله. خراس شام از ماکیانش هم است. ایران بتونن که حلال کنن بخورن؟ هم برای جنگ است. نه با جنگ نیست دیگه. با جنگیاش دیگه است. اون دیگه چیز است. یا دانه چند است؟ یا دانه یک 500 500 هر رقم است دیگه. یا مرغای وطنی است نرخش هر رقم است 500 هم است 500 هم است. قیمت؟ والا دیگه. 1 کیلو گوشت دیگه میشه نه؟ یه بازی از 1 کیلو زیاد است 1.5 کیلو نه. باز مرغ وطنی خوب است دیگه.
فایدهش زیاد است. نسبت به این فارمیا. بله. خب گفتی ماما دیگه یک عالم گپ داره. دیگه اونموجا که تر دیده دسه پر طرف اشاره کرد که بیا دیگه اوجه چی مردم جمع کرد یک دقیقه بیا که ما دیدار تا کنه. مامای ماجور است. شکر است الحمدلله. ترنگت خوش است. شکر است. روز روزگار بخیر میگذره. زنده باش سلامت. اینه من قرار کار دارم. از ما گپم اینه من خاص. ای که باز از شما چقدر گپ است او رو باید برای ما بگین که ما بفهمیم. چه بگویم؟ ما خب پشتو زبان هستم. من میگم امی صدقه زبانت. اگر پشتوز اگر فارسیز هر چی که است. ما د ظالم سپیل تل په مخ وړلې دي خمې لیدلې دي د دې ظلمونه صحیح بس هذا کم ہے خمار نمان ما را دیگه بس یک کمک دیگه یک کمک برو یک شیمه دیگه هم یک کمک دیگه بس خمار مخه گپ شکر که جور هستی چی از دبوجی مرغ است اون تو یک چی جور که مرغ نفسش نبره نمیبره دمی بوجی گرم میباشه خوب از خاطر هوای سرد به خدا من تا بال ندیده بودم مرغ در بوجی پرتک است بوجی خوب است که گرم باشه نبره حتما میاری از اون منطقه و قریا شمالی میاری خوب دیبالی از دیبالی و جمال آقا طرف کاپیسا کاپیسا خودت از میری از میاری آلی چقدر فایده کنید این مرغا چقدر مصرف کرای رابطی چی میمونه 7 تا شاگرد دارم ما 7 تا شاگرد دارم اونها ما خدا شاگردای خود روان میکنه خانه والا کار جور است یک شاگردت مام شکر یک شاگردت مام زنده باش سلامت باش یعنی پیسه هست که شکر سرمایه از کاروبار است شکر است الحمدلله حالا تو که خوش باشی 8 تا چی که 80 تا شاگرد داشته باشی خب ما هم خوش میشیم دیگه زنده باش صحیح است یک تا مرغ از اوجت گیجه بیا برات 400 تمام شو 600 بفروشی در 10 دانه بیاری 10 و 22000 500 دیگه شامش 1500 500 دیگه شامش 1000 بس سلام علیکم 1000 در داخل پارت چقدر میشه مای چقدر میشه سال چقدر میشه مای 30000 سال چقدر میشه 3 لک 60000 3 لک 60000 سال 1 لک پیدا کنیم صحیح با مان خدا از کلتان اینی هم کسای جالبه کسایی که مرغ مفروشن مرغ بسیار خوب چیز است یگان یخنی که آدم جور بکنه حالا اگه میان نباشه ما مرغ از کجا بخریم نه هر کس هم کارش زندگیش یکی به دیگه ضرورت داره خوب است جور است قراریست صحتمند است هیچ گرم است گرم است میخوای وانم به سرت بگم ببینه که چطور میگه بچه خوب میگه کلانه خیلی کلانه سرت کوای یخ است میری نه میگنم گل ده گل بودیش بانش که قابل تا نداره به خدا بگی بادار گل اینا پازده سرکت تو که چیال داره دیگه فیزیون یک پر دیگه قید مصاحبه کرده بودم در کارتیچا کارتیچا بابیشک اینجا کاروبار داری اینجا کارگار دارم بله فعلا میمونن کامپیوتر کاری میکنم پروگرام موبایل چیزا مکتب یارا خلاص کردی بخیر مکتب یارا تا صنف 9 خواندیم باز رفتیم ایران دیگه مان دیگه بخیر به سال بخیر شروع کنم دیگه با مکتب باشه که زمین کلش کله مهم است بدون شک خوشحال شدم عزیزم قربان یک گفتنی دارم به امارات اسلامی افغانستان که مردم بانم به کار غریبی خود هزاران خانواده را همیشه از کار و بار ماندن به خدا قسم است ما خودم نفره دیدیم نان خوردن خودش شو نداشته فهمیدیم آمده گریه کرده که ما را نمیمونن خودت میبینی که چه رقم است در بازار یک سلسله تغییرات به خاطر نظم در چندین منطقه کابل آوردن ما گزارش داشتیم ما طرفدار نظم هستم اما پیش از نظم طرفدار مردم هستم که یک چیز پیدا کنن حق حلال به طرف خانه و کاشانه خود ببرن روز روزگارشان بچله ما این موضوع را گفتیم تشکر بسیار زیاد تشکر بخیر باشید اینمی آدم که است بسیار یک آدم طبخوش و خوشخوی است اما تو پخته خود یک معرفی که میگه به تام بگو باز من میرم دیگه اون سر صدای از یان برآمد سمیع الله احمدی است من باشنده اینمی چوک کابل مشهور به چی؟ مشهور به قاشقکی چرا مشهور به قاشقکی؟ دیگهش از دکاندارا پرسان که میگه خالی چرا یه طور میگه نه مزاق میکنه خب او گپ باشه خودت ماندی ای لقب میگن مزاق
شوخی دوستی میکنم. خب برو صحیح مقصد محبت تانه خدا زیاد یک کنه. گال میجه یک چای قربان سرت شم. این میجه هستی در خدمت مردم. میجه هستی من کارم مرغای وطنی است. کلنگی است. کلنگی وطنی هر رقم. اما کلنگیش کدام است میجه؟ کلنگی اصلی ولی فعلا نداریم مگه دیگه درگه یا است. اصلی کلنگی ها باز در کدام است. قربان سرت. بخیر باشی. مگم اینمی چی رقم یک قد داره؟ این اصلی وطنی درگه است. اونو هم خوب قد داره. هر دوش بیادراست. رشاد هم خوب قد داره. رشاد ما وقتی که داخل کوچه کافروشی می رفتیم کل جای برف بود. حالا که گزارش ما تمام شد برآمدیم بیرون که از کوچه که برف هم دیده نمیشه در سرکا. خب به هر حالتش باید پروردگار را سپاسگزار باشیم. این بود گزارش ما از شهر کونه کابل و از کوچه کافروشی. این که یک کافروشی میگن و ما دلم است که نمیره کوچه هر چیز فروشی بانم. خلاص هر چیز پیدا میشه از خوردنی پوشیدنی و هر چیز. کمی و کاستی رو به بزرگواریتان ببخشید. تا فردا و یک بخش دیگه از کابل. خداوند یار و نگهدار همه ما شد.